سلام از زان گل یک آهنگ جدایی از ویرای تخار پیلن در مملکت دوست ترکیه شهر آنتالیا زندگی میکند. شخصا به فرمایش شاعر یگانه ما شاعر گل آقا جان دلسوز تقدیم میشود، البته به همکاری خود شاعر گل آقا جان دلسوز. با آواز فردوس الفت شنونده باشید، شنوید شاد باشید. از عشق تو بیمارم نمیدانی به وفا، به عشق پاکم بگو چرا کرده ای خطا. خسته و بیمار شدم، مجنون و حیران شدم، در راه این عاشقی ناکام شدم. نمیخواهم ای خدا در این دنیا زندگی، به پیش دوست و دشمن به من شد شرمندگی. آخ دلم شده پاره، به دردهایم نیست چاره، در پی این بی وفا دلم شده صد پاره. ای بی وفا به یارت سلامم را برسان، باغی بوستانی مرا امروز کرده ای خزمه. هر لحظه من می سوزم به یاد تو بی وفا، بگو تو هم خوش شدی از این کارت پر جفا. جدیدترین آهنگ ها را تنها تیوی تقدیم شما زان می کند. بگو تو ای بی وفا چرا مرا ترک کردی، بگو تو ای بی وفا از من چی بدی دیدی. از دستی تو بی وفا نارت پیغان میکنم، دردم ازت زیاد است ترک دنیا میکنم. در این دنیا و جز غم ندیدم در پی تو، برو خدا یارت است یاری بیگانه ها شد. دلی مرا شکسته بی وفا شدی ظالم، نامردی کردی بر من پول دوست بودی خیالم. از دستی تو بی وفا مثال مجنون شدم، مثل تو ای بی وفا پول دوست هرگز من نیستم. بی وفای تو کردی پر جفای تو کردی، درد و عذاب داده در بدرم تو کردی. تنها تیوی موزیک تقدیم میکنه. امروز نباشه سبا چطور میشه رو برو، آدم با آدم میرسه نمیرسه کو بکو. رحم نکردی بر من بیخی ظالم بودی تو، من هم فراموش کردم هر کجا باشه برو. غمی تو را کشیده امروز شدم دیوانه، تو خو مرا ترک کردی خاطر یک بیگانه.
غمهای حسرتی تو کرده مرا زولانه، و غمهایت تسیرم شدم مثل دیوانه. به والا دوستت داشتم از جان و دلم بسیار، افسوس در این دنیا تو بر من نشدی تو یار. افسوس یاری من بوده دوستان خیانتکار، و وعده های دروغین کردی دلم را افکار. گل آقا جانی دلسوز کشیده رنج و غمها، یارم بی وفا بوده نمیدانم خدایا. این عشق و محبتم صدف شده زاید، تا کی به این درد و غم بسوزم من خدایا. شایر گل آقا دلسوز این شعرها را نوشته، یارم بی وفا بوده دلی مرا شکسته. دل من به دل تو بی وفا بوده بسته، از این زندگانی ها به خدا شدم خسته. در این عشق و عاشقت بی وفا صد بار لعنت، یاری دیگری داشتی چرا کردی محبت. من تو را دوست داشتم ندانستی بی شفقت، و از فترا به این ساز خواند بشنوی برات الفت. ای خدا به سرم که کوکی رسا می شوم، گر بین دوست و دشمن بی سر و پا می شوم.